طلا تا 4023 سقوط کرد، نفت با هرمز برگشت، شاخصها زیر فشار پی پی آی. سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز پنجشنبه 11 جون 2026 و ساعت 7:36 است. میخوایم طلا، نقره نفت، شاخص دلار، بازده 10 ساله آمریکا، شاخصهای سهام آمریکا و وی آی ایکس رو خیلی دقیق با هم دیگه بررسی کنیم. امروز بازار توی یکی از حساس ترین نقاط هفته است. کلا هفته حساسی رو پشت سر گذاشتیم و امروز واقعا جای حساسی هستیم. دیروز سی پی آی منتشر شد، تورم سالانه آمریکا به 4.2% رسیده، اما چون طبق پیش بینی ها بوده بازار شوک شدیدی اولش بهش وارد نشد. اما داستان اینجا تموم نمیشه. طلا همچنان پایین اومد، محدوده ای رو گرفته که تقریبا نزدیک یک ناحیه حمایتی هست. حجم نزول ها هم زیاده و نقره همچنان زیر فشاره. نفت به خاطر تشدید دوباره تنش‌ها بین آمریکا و ایران و بحث تنگی هرمز باز به سمت بالا حرکت کرده. شاخص‌های آمریکا مخصوصا نزدک و تکنولوژی دوباره فشار فروش رو گرفتن و امروز هم پی پی آی منتشر میشه که تورم تولید کننده است، که تورم تولید کننده معمولاً در واقع پیامی برای تورم مصرف کننده است. یعنی اگر که تورم تولید کننده افزایش پیدا کنه، به مرور روی تورم مصرف کننده تاثیر میذاره و همین یعنی افزایش تورم. پس پی پی آی هم همونقدر برای ما میتونه مهم باشه که سی پی آی بوده و همونقدر ممکنه که نوسان برای ما در بازار ایجاد بکنه. خب من میخوام این سناریوی قبلی که داشتیم رو دیگه پاکش کنم و بریم سراغ این که اول ببینیم چه اتفاقاتی افتاد. راجبش صحبت کرده بودیم که اگر اومد و 4268 رو به سمت پایین شکست، اعداد و ارقام پایین تر رو داریم و حتی اگر یادتون باشه گفتم 4100 تا رو اگر به سمت پایین بشکنه تا $4000 حتی میتونه پایین تر هم بیاد، که همون اتفاقی که انتظار داشتیم. برای نقره هم راجبش صحبت کردیم و نقره هم گفتیم که اگر که رو ناحیه حمایتی بود اگر یادتون باشه و گفتیم که اگر موفق نشه 65.89 به سمت بالا بشکنه باز دوباره پایین تر میاد. حالا خوبیش اینجاست که نقره حمایتی رو هنوز از دست نداده و فقط ممکنه که تا $60,000 تا $60 هم پایین بیاد. و خب چون کامل هم نشکسته ناحیه رو، بنابراین همچنان میشه بهش اعتماد کرد. راجع به نفت چیزی که اتفاق افتاد، برگشته پرقدرت به سمت بالا بود. دیروز صحبت کردیم، به نظر میاد که بالاتر بره. اگه یادتون باشه حتی گفتم میاد احتمالاً این 50% این شادو رو حداقل پر میکنه و بعدم به سمت بالا حرکت میکنه. هنوز در واقع نتونسته بالای $90 کندلی رو ببنده و این خودش نشونه خوبیه، ولی احتمال اینکه به سمت بالا باز حرکت بکنه هست. کلیت اتفاقی که افتاده رو اگه در نظر بگیریم، دو تا دره‌ای که پایین تر از هم دیگه است در RSI بالاتر از هم دیگه ایجاد شدن، بنابراین شرایط صعوده و احتمال صعود رو برای ما بیشتر میکنه و ما باید منتظر باشیم احتمالاً که نفت رشد بکنه و قیمتش بالاتر بره. خب من اینجا یه داشته باشم. اوکی. بنابراین فعلا چیزی که داریم میبینیم اتفاقاتیه که دیروز راجبش صحبت کردیم. اگر یادتون باشه شاخص وی آی ایکس رو هم گفتیم اگر برگرده بالای 20 به شدت میتونه که عذرخواهی میکنم، به شدت میتونه اثرگذار باشه و خروج سرمایه رو از سهام ها ببینیم، روی سهام فشار بیاره، که خب همین اتفاق هم افتاده الان 22.23. حالا بریم سراغ اینکه چه اتفاقی میتونه بیفته. اول پی پی آی رو با هم بررسی بکنیم. کور پی پی آی که تورم تولید کننده بدون غذا و انرژی هست، عددش برای ماهیانه نیم درصده و خود پی پی آی 0.7% هست. امروز البته بیکاری رو هم داریم و این خودش باعث میشه که
اخبار خیلی مهمی امروز داشته باشیم. در نهایت اگر PPI بالاتر از تصورات، بالاتر از انتظارات، پیش بینی هایی که الان هست منتشر بشه، فشار فروش رو روی بازارها خواهیم دید و اگر پایین تر از انتظارات باشه طبیعتاً صعودهای خوبی رو خواهیم دید. اگر طبق انتظارات بود چی؟ به نظرم اگر طبق انتظارات باشد، با توجه به اینکه اون چیزی که پیش بینی میشه رو قیمت گذاری کرده، از این به بعدش رو احتمالاً باید ببینیم که بازار چه تصمیم میگیره و احتمالاً خیلی نوسانات و هیجانات زیادی رو نخواهیم داشت. یه برگشت کوتاهی توی بازارها میبینیم. بحث نفت و ژئوپلیتیک هم هست، داستان‌هایی که وجود داره به خاطر تنش‌های بین ایران و آمریکا و بسته شدن مجدد تنگه هرمز و چیزی که حالا ایران اعلام کرده، جمهوری اسلامی اعلام کرده، اینه که این تنش‌ها ممکنه بتونه به نفع طلا تموم بشه، اما همونا باعث رشد نفت و تورم هم شده و وقتی تورم افزایش پیدا میکنه ممکنه که فشار هم روی طلا بیاد. یعنی یه جورایی الان توی یه پازلی گیر کردیم که ببینیم واقعا وضعیت چطوره. از طرفی این تنش ها رشد نفت رو باعث میشه، رشد نفت انرژی رو افزایش میده، انرژی افزایش پیدا کنه تورم افزایش پیدا میکنه و در نهایت وقتی تورم افزایش پیدا بکنه دلار تقویت میشه و طلا میتونه که تضعیف بشه. پس الان فعلا نمیتونیم که با قطعیت بگیم این تنش ها به نفع طلا میشه یا نه. اوراق هم که راجبش قبلا صحبت کردیم، بازده اوراق 10 ساله و DXY که حالا امروز باز دوباره بررسیشون خواهیم کرد. خب حالا طلا چه اتفاقی براش میفته؟ طلا جایی هست که ناحیه حمایتیه براش، ناحیه حمایتی مهمی هم هست. اگر نگاه کنید در حال حاضر اومده این سطوح رو دیده، یعنی حتی تا پایین ترین حدی که میتونسته 4023 رو دیده، نقدینگی های اینجا رو زده. سطوح پایین تر هم ما داریم، 3970 نقدینگی داره، 3909 هم همینطور سطحی رو داریم که از قبل داشتیم، البته یک بار هم دیده شده، ولی مهمتر از همه اینها 3817 تا 794 هست که نقدینگیش دست نخورده باقی مونده در تمام این مدت ها. حالا چیزی که الان داریم از طلا میبینیم ممکنه که به صورت کوتاه یه برگشتی رو به ما نشون بده. خط روند رو هم بکشیم که بعداً کمکمون میکنه. ممکنه که یه برگشت کوتاهی رو به ما نشون بده و بیاد خودش رو برسونه تا حوالی 4152 و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه. در حال حاضر جایی که الان داره معامله میشه میتونه که سطح مهمی باشه. 4100 دلار پس گرفتنش برای ما مهمه، یک ناحیه روانیه. 4100 تا 133 رو در نظر بگیرید و بعد از اون 4185 رو در نظر داشته باشید. اینها نواحی مهمی برای ما هستند و سطحایی که تا پسشون نگیره اتفاقات خیلی خاص و اساسی نمیفته. برای اینکه تاییدیه بیشتری داشته باشیم برای صعود بیشتر، باید 4272 رو هم تازه به سمت بالا بشکنه. بنابراین فعلا هر حرکتی به سمت بالا نشونه است برای اینکه فرصت برای نزول بیشتر رو داشته باشه، مگر تاییدیه بگیریم بالای 4272 که مهمترین مقاومتمون هست و طبیعتاً بالای 4330 خب اوضاع خیلی فرق میکنه دیگه، صعودها قوی تره. فعلا چیزی که داریم مقاومت سر راه ما 4100 تا 133 و بعد از اون 4180 خواهد بود. تارگت ها هم که گفتیم به سمت پایین که بریم، تارگت 3985 3918 تا 883 رو هم در نظر بگیرید و سطح خیلی اساسی ترمون هم که گفتیم دیگه 3822 خواهد بود. بریم سراغ نقره.
نقره وضعیت بهتری رو داره تجربه میکنه. اولا خط روند RSIش احتمالاً امروز شکسته خواهد شد و همین قضیه یعنی این که باید منتظر باشیم احتمالاً به سمت خط روندش حرکت بکنه در خود چارت. اما نواحی مهمی که داریم برای اینکه بتونه صعودش رو ادامه بده نیاز هست که 65.82 رو به سمت بالا بشکنه و بعد از اون $69 رو به سمت بالا رد بکنه و اگر که سطح حمایتی $60 رو از دست بدهد باید منتظر 58.22 و بعد از اون 56.40 باشیم. مهمترین سطحی که داریم در حال حاضر همچنان $70,000 نشونده، $70 به سمت بالا بشکنه نشونده صعود خیلی قوی خواهد بود، ولی برای اینکه اصلا بتونه به اونجاها برسه اول باید $65 رو رد بکنه. وضعیت RSIش به نسبت طلا وضعیت بهتری هست و با توجه به اینکه بالای 30 قرار گرفته، بالای اشباع فروش هست، خط روند رو داره میشکنه، میانگین متحرکش رو شکسته، احتمال صعود براش وجود داره. حداقلش اینه که خودش رو برسونه به همون حوالی $65. خب بریم نفت وست تگزاس و برنت رو هم با هم ببینیم. اوکی، نفت وست تگزاس رو که داریم بررسی میکنیم با توجه به تنش هایی که وجود داشته میبینیم که قیمت به سمت بالا رفته اما هنوز نتونسته بالای $90 تثبیت بده. باید کندلی رو چند تا کندل رو باید بتونه ببنده بالای $90 که هنوز موفق نشده. اگر همچنان بالا بمونه سناریوی صعودی ما فعال خواهد بود و میره برای اینکه برای اعداد 92.75 94.5 و احتمالاً $97 $100 هم که میدونیم مقاومت روانیش هست. و اما اگر موفق نشه و ناحیه حمایتی که حالا در حال حاضر $88 هست رو به سمت پایین بشکنه دوباره 86 و حتی $83 رو هم خواهد دید. فعلا به نظر میاد که یه حرکت رو بالایی داشته باشه. و اما نفت برنت رو هم ببینیم وضعیت تقریبا مشابه و باید بتونه که خودش رو همچنان بالای $93 نگه داره که بتونه به $96 و بعد به $100 برسه. اگر هم بیاد زیر $91 در نهایت ما $89 $88 و اعداد و ارقام پایین تر که میشه حوالی $84 رو هم ازش خواهیم دید. وضعیت در RSIشون فعلا به نفع خریدارها هست ولی باید ببینیم که چه اتفاقی میفته. و اما DXY رو بررسی بکنیم. شاخص دلار هنوز داره رنج میزنه و یه الگوی پرچمی رو داره به من نشون میده متاسفانه که خیلی خوشایندم نیست، چون نشون دهنده اینه که احتمالاً رشد بیشتری و رشد بیشتری در DXY اتفاق بیفته و نزول بیشتری در بازارها. اما تا زمانی که هنوز 100.215 رو به سمت بالا رد نکرده نمیتونیم انتظار صعود بیشتر رو ازش داشته باشیم. همچنان هم تا وقتی 99.67 رو به سمت پایین نشکسته نزول بیشتر رو نداریم. سطح مهم همچنان 99.5 برامون هست طبق فرمولی که روزای قبلم راجبش گفتیم و از بالا هم $100 برامون خیلی مهمه. علائم نزول رو داره، نشانه هایی که به ما بگه که احتمال این که نزول داشته باشه هست، ولی فراموش نکنیم که امروز باز هم خبر PPI میتونه که نوسانات شدیدی رو توی بازار ایجاد بکنه. همچنان هم اون قانون بررسی DXY با بازده 10 ساله فراموشتون نشه. اگر که DXY بالای 100 باشه و بازدهی 10 ساله هم مثل الان بالای 4.5 باشه در نهایت ما میدونیم که فشار روی بازارها و طلا خواهد بود و برعکسش اگر بیاد زیر 4.45 بازده 10 ساله و زیر 99.5 DXY بیاد میتونیم بگیم که بازار رشد خواهد کرد و یه نفسی میکشه. خب چیزی که داریم میبینیم احتمال نزول رو
برای من داره. الان میبینید که اینجا خط روند RSIش رو شکسته. این خط روند رو اگر در نظر بگیریم حداقلش اینه که به سمت پایین حرکت بکنه، پس احتمال داره که PPI امروز کمی کمتر از انتظارات منتشر بشه. نشانه های نزول رو داریم ولی خب فعلا تا 4.512 رو به سمت پایین نشکسته، نمیتونیم بگیم نزول بیشتری شاهد خواهیم بود و تا زمانی هم که 4.58 رو به سمت بالا نشکنه نمیتونیم انتظار اعداد و ارقام بالاتر رو داشته باشیم. امروز هم روز مهمیه، اون فرمول رو یادتون نره. اگر PPI قوی منتشر بشه شک نکنید که ما تا حوالی بازده اوراق رو تا حوالی 4.6 یا حتی 4.626 هم خواهیم داشت. خب بریم سراغ S&P 500. S&P 500 یه حمایتی رو به هر حال با شادو شکسته بود. شادوش هم نمیشه گفت خیلی حجم خورده بود اون کندل، ولی به هر حال داره میاد پایین. الان سطح مهم ما که باید راجبش تصمیم گیری بتونیم بکنیم این سطح. در حال حاضر این ناحیه حمایتی رو داریم، این یکی که از دست رفت و سطح پایین ترش حوالی 7208. چیزی که داریم میبینیم RSI داره به منطقه اشباع فروش نزدیک میشه، اما به نظر میاد نوساناتی رو خواهیم داشت. یعنی 7212 رو در نظر بگیرید تا زمانی که 7240 رو البته نشکسته تا 7212 نمیاد، اما اگر بیاد پایین به نظرم 7212 رو هم میتونه که رد بکنه. فعلا از دید من ممکنه که یه برگشتی به سمت بالا باشه. الان تو ناحیه بسیار بسیار حساسی هستیم. از دست دادن 7240 به معنی نزول بیشتر و اگر موفق بشه این سطح رو حفظ بکنه به نظرم به سمت بالا 7371 و 7463 حرکت خواهد کرد. پس اگر سطحش رو از دست نده میتونیم انتظار صعود ازش داشته باشیم. اما بریم سراغ نزدک. اوکی، نزدک هم همینطور ما یه سری سطوحی رو داشتیم، اینا به هر حال شکسته بودن و در نهایت حمایت های دیگه ای، اوردر بلاک های دیگه ای رو داشتن و پر کردن و ما میتونیم انتظار داشته باشیم که الان دیگه زمان برگشتشون باشه. یک گپی رو ما داریم اینجا 28077. ممکنه یه شادوی دیگه ما اینجا ببینیم، اما چیزی که دارم میبینم در حال حاضر یه ریکاوری توی نزدک هست. فقط میگم تا زمانی که نزدک هم موفق نشده بره بالای 28796 انتظار صعود بیشتر نداریم هنوز. یعنی نگرانی ها و ریسک ها برای پایین تر اومدن حتی شده در حد یک شادو تا حوالی 28077. حتی اگر موفق بشه 29218 رو به سمت بالا بشکنه، اون وقت ما انتظار داریم که 29585 و بعد 30000 رو هم دوباره ببینه. فعلا در یک وضعیت بلا تکلیفیه. VIX رو اگر که در نظر بگیریم، حالا اول من داو جونز رو میبینم بعد میریم سراغ VIX که ببینیم چطور میشه. خب داو جونز از یه سطح خیلی خیلی خوبی داره به سمت بالا حرکت میکنه. حجم ها داریم میبینیم که کمه. اگر که موفق بشه 50326 رو به سمت بالا بشکنه، ما انتظار صعود بیشتر 50616 و بعد 51072 رو داریم. اما اگر این سطح از دست برود، سطح 49688 اگر از دست برود، باید منتظر باشیم 49403 و حتی پایین تر از اون 48989 رو هم ببینه. با توجه به کلیتی که دارم میبینم حداقلش اینه که تا انتشار PPI یه مقدار بالا خواهد رفت و VXI رو گفتیم با هم بررسی بکنیم که
به ما نشون بده. ببینید VXI الان بالای 20، عدد 22 و ناحیه 23 برای ما برای VXI خیلی خیلی مهمه. یه گپی رو هم بالا داره، نگران کننده هم هست این ماجرا، برای اینکه این گپ بالا یعنی اینکه احتمال اینکه بخواد بره بالاتر و گپ رو پر کنه هست. فقط نکته تکنیکالیش چیه؟ یه شادوی بلندی رو اینجا داشته، در تلاش برای پر کردن این شادو هست و هنوز کندلی رو نتونسته بالای سطح ببنده. اگر که در نهایت اگر زیر همین شادوی 23.26 بمونه و به سمت پایین حرکت میکنه و به سمت پایین حرکت کردنش این احتمال رو برای ما ایجاد میکنه که بیاد حتی زیر 20. تا زمانی که زیر 20 نیاد هنوز فشار فروش برای بازارها وجود داره. پس باید منتظر باشیم ببینیم که امروز چه خواهد کرد و ناحیه هشداریم دیگه. پس یه جنبندی بکنیم. امروز PPI داریم. PPI کمتر از انتظارات بیاد، احتمال رشد طلا، نقره و بازارها وجود داره و الان سطح مهمی که برای ما وجود داره در طلا 4100 رو اگر بتونه پس بگیره، رسما 4100 تا 130 رو بتونه پس بگیره، ما رسما میتونیم انتظار ادامه صعود رو داشته باشیم. در غیر این صورت میریم حتی به زیر $4000 و الان در حال حاضر سطح مهم ما $4000 هست. و راجع به جنبندی نهایی این که همچنان باید ببینیم که شاخص بازدهی 10 ساله آمریکا DXY و PPI چطور میشه که اینها همه میتونه اثرگذار باشه روی قیمت ها. همه اینها به همدیگه یه جورایی وابسته هم هستن. خب اینا تحلیل و دیدگاه من از بازار فارکس امروز هست. ممکنه که خطا داشته باشه، یادتون باشه که این سیگنال خرید و فروش نیست. هدفمون اینه که بتونیم سطوح رو بشناسیم، تصمیم گیری ها رو بدونیم کجا اتفاق میفته، بررسی بکنیم که رفتار دلار، شاخص بازدهی 10 ساله و VIX در کنار اخباری که میاد چطور خواهد بود و کدوم سناریو ممکنه فعال بشه و براش آمادگی داشته باشیم. بنابراین خوشحال میشم نظرت رو بگی که به نظرت امروز بازار به کدوم سمت خواهد بود. لایک یادت نره. نظرات و لایک های شما بسیار کمک کننده است برای اینکه این ویدیوها به افراد بیشتری نشون داده بشه و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.